دام بر دوشم گرفتار این چنین باید زهر دام بر دوشم سبک بار این چنین باید زی خاطرها فراموشم گرفتار این چنین باید گرفتار این چنین باید زی خاطرها فراموشم گرفتار این چنین باید گرفتار این چنین باید بسر خاکی تمنا در نظرها گیردی حیرانی بسر خاکی تمنا در نظرها گیردی حیرانی بینایی عکس ما را سق و دیوار این چنین باید دیوار این چنین باید بینایی عکس ما را سق و دیوار این چنین باید دیوار این چنین باید منو بر خواب افتادن توی حالم نپرسیدن منو بر خواب افتادن توی حالم نپرسیدن با عاشق این چنین زیبت زی دلدار این چنین باید دلدار این چنین باید با عاشق این چنین زیبت زی دلدار این چنین باید دلدار این چنین باید نفس هر دم زی قصری عمر خشت می کند به دل نفس هر دم زی قصری عمر خشت می کند به دل پای تمیرین ویران نمیمار این چنین باید میمار این چنین باید پای تمیرین ویران نمیمار این چنین باید میمار این چنین باید
احسن. سلامت باشید استاد. زنده باشید. بینندگان عزیز، این حسن مطلع مجلس دوم ما پیرامون غزلیات دلاشوب میرزا بیدل دهلوی با حضور منور هنرپیشه شایسته تاجیکستان، سازنده معروف و آوازخوان شناخته احمد جان محمدیف و گروه موسیقی ایشان صورت گرفت و این غزلی که در ابتدا ملاحظه فرمودید یکی از غزل‌های بسیار پرمعنا و با نکته‌های محوری ایجادیات بیدل است که در مطلع می‌فرماید ز هر مدام بر دوشم گرفتار این چنین باید ز خاطرها فراموشم سبکبار این چنین باید. و این چی فراموشی است که میرزا عبدالقادر بیدل با آن افتخار میکند یا از آن یاد میکند یا آرزوی آن را میکند. معمولا ما انتظار آن را داریم و برداشت داریم که شاعران، دانشمندان و اهل نخبگان فکری همیشه در یاد و هوس جاودانه در ضمیرها و یادها باقی ماندن هستند، یعنی در پی شهرت هستند. اما ما از بیانات میرزا بیدل دهلوی در میابیم که او به مرتبه رسیده است که حتی در یاد کسان بودن و حتی بار شهرت به طبع لطیف او گرانی میکند و آرزوی آزادی را حتی از قید یادها میخواهد. اگر در شعر شاعران دیگر ما اسطوره مشهورترین از این پرندگان اساطیری سیمرغ باشد که رمز قدرت و شهرت و این چیزها است، رویه دیگری آن عنقا در بیدل شهرت پیدا میکند و میگوید که همچون عنقا کجا روم بیدل، گم شدن هم سراغ میگردد. یا میگوید خلق دهلی به نام چون عنقایم میداند و هیچ کس ندیده است مرا. یا میگوید ز شور بینشانی شد نشان بیدل که گم گشتن ز گم گشتن برون آورد عنقا رو. یعنی خود بیدل در آرزوی گوشه هست، در آرزوی حالتی هست که بار خاطری هیچ کسی نباشد و هیچ کسی بار خاطری او نباشد، یعنی از اونقدر آزاد باشد که از قید یادها هم آزاد شود، یعنی آزادی مطلق. این اوج اعتلای اون معرفت عرفانی بیدل را میرساند که او حتی شهرت را برای خود یک بار، یک قید، یک زنجیر و یک گرفتاری میداند که از این آزاد بودن میخواهد. گوشه میخواهد که از همه این چیزها آزاد باشد، آزاد مطلق. همچون عنقا کجا روم بیدل، گم شدن هم سراغ میگردد که گم گشتن ز گم گشتن برون آورد عنقا رو. عنقا با اون مشهور است که نیست، یعنی همین نیستی خودش برعکس باعث شهرت شده است، باعث گرفتاری عنقا شده است، دام عنقا شده است. و از این دام هم، از این قید هم آزادی میخواهد بیدل. چرا آزادی میخواهد؟ چون که به اون مرتبه از معرفت رسیده است که دیگر نیاز ندارد به این چیزها، یعنی از این چیزها بالاتر میایستد. برای همین حتی هر مو که بر اندام او هست، هر مو برایش دام است. مو این کمترین چیزی است که نشان تعلقات است، یعنی وابستگی. زنجیر مو میگوید، مگر زنجیر موی گیردم دست وگرنه سر به شیدایی برارم. میگوید حافظ شاعر دیگر، برادر بیدل. این جا که به مقطع میرسد، نفس هر دم ز قصر عمر خشته میکند بیدل،
پای تعمیر این ویرانه معمار این چنین باید، یعنی این خشتی که میکند و هر نفسی دارم زی نفس نالک جلاد من این است، در وحشتم از عمر که صیاد من این است. و این از حدیث رسول الله هم میآید که میگوید تولد قاصد مرگ است. یعنی اینها چیزهایی هستند که مجموعه یک سلسله هستند، از یک دیگر گسستی ندارند و بدل و شخصیت های چون بدل به اون مرتبه رسیدند که این ادامه و پیوند طبیعی این سلسله رو شناختند و پذیرفتند و در برابر او هیچ گونه نگرانی یا هراس یا اندیشه محدودی ندارند. یعنی به اون مرتبه از آزادی معنوی رسیدن. و من بسیار راست گپ جای خوشحالی است که استاد کامل چون احمد جان محمدیف که موسیقی کسبی ما رو، موسیقی کلاسیکی و معاصر ما رو به حد کمال از خود کردن، میدونن با افتخار این مجلس بدیل به یاد بزرگوار چون بدیل اینجا تشریف آوردند و از هنرشون فیض میبریم همراه با تماشابینان. و این نکته لایق یادآوری است که بدیل خود با موسیقی و شرافت آن بسیار نظر نیک دارد در ایجادیاتش، بسیار به تکرار به آن روی می آورد. میگوید اگر می نیست ای مطرب تو از افسانه درد دلی سنگین ما خون کن به طرف دامن مینا. و در اون مثنوی بزرگترینش که عرفان است در داستان کامده و مدن وصف هنری مدن رو به اوج می رساند که با موسیقیش محفل ها رو جان می بخشد. و یکی از داستان های دلانگیزترین بدیل همین داستان است که در پای هنر دارایی دنیا رو در پای هنر می اندازند. در مثال آن هدیه که از طرف شاه می شود با مدن و مدن اون رو در پای هنرمند دیگر نثار می کند. و این از هنرپروری و هنردوستی بدیل گواهی می دهد که خودی ترکیب کلامش موسیقی است و با هم آمدن، در هم جوشیدن و در هم پیوند خوردن معنای بلند و موسیقی عالی شعر بدیل را از شوری خاص برخوردار میکند. بعضی از شعرهای بدیل در خودشون موسیقی کامل دارند و مثل نوته موسیقی هستند و با وزنهای در عروض رو آورده است که در ادبیات ما در دیگر جا کمتر نظیر دارند. مثلا وزنهای طویل و خودش موسیقی است، خودش زمزمه موسیقی است. مثلا همون غزل مشهور در ترکیب موسیقی سنتی ما که میگوید اگر به گلشن بناز گردد قدی بلندی تو جلوه فرما، ز پیکری سرو موج خجلت شود نمایان چومه زمینا، به دور پیمانه نگاهت اگر زند لاف می فروشی، نفس برنگی کمند پیچد چو موج می در گلوی مینا. نه شام ما را سحر نویدی، نه صبح ما را دم سپیدی، چه حاصل ماست ناامیدی، غبار دنیا به فرق عقبا. گذشته از دیده بی تأمل، نشستی بر دل بدین تغافل، اگر ندیدی تپیدن دل، شنیدن داشت ناله ما. و این موسیقی است در خودش، موسیقی کامل است که در خودش ترکیب موسیقیش به صورت برجسته حتی چون این تصور دست می‌دهد که اینجا نه کلمه ها بلکه علامت ادوار، نوته های موسیقی روی کاغذ ریخته شدند که بعدا شاعران زیادی به این ترکیب ها پیروی میکنند. و غزل مشهوری که از شاعر بسیار شناخته معاصر ایران نادرپور شهرت پیدا کرده است و استاد عدین هاشم هم آن را خواندند، مشهور است.
در همین ترکیب و به همین وزن است. کهن دیار و دیار یار و دل است و کندم ولی ندانم که گر گریزم کجا گریزم و گر بمونم کجا بمونم و دیگر شعرها. ولی در این ترکیب نگاه داشتنی و مهار کردن، اداره کردن و نگاه داشتن این پرده های بسیار متنتن با صلابت و با ظرافت موسیقی و آنها رو پر کردن با شربت معنی کار استاد تمام عیاری هست که باید مثل بیدل گفته تواند که بحر فطرتم بیدل موج خیز معنی هاست. مصرع اگر خواهم سر کنم غزل دارم. ما باز در این وقت از استاد خواهش میکنیم که سروده دیگرشان را بینندگان محترم پیشکش نمایند. مرحمت فرمایید. که در دایره حرم مست و کرم می آیی، دل چی دارد که در این غم کدکم می آیی. ای که در دایره حرم مست و کرم می آیی، دل چی دارد که در این غم کدکم می آیی. انتظاری تو بهر ره گذرم دارد فر، انتظاری تو بهر ره گذرم دارد فر. میروم من به مقامی که تو هم می آیی، میروم من به مقامی که تو هم می آیی، میروم من به مقامی که تو هم می آیی، میروم من به مقامی که تو هم می آیی. ای نفس آمد و رفتی هوست داغم کرد، ای نفس آمد و رفتی هوست داغم کرد. می روی سوی عدم باز ز عدم می آیی، می روی سوی عدم بازی عدم می آیی، می روی سوی عدم بازی عدم می آیی، می روی سوی عدم بازی عدم می آیی.
اینقدر لطف تو فریاد رسی به بسر است. اینقدر لطف تو فریاد رسی به بسر است. کی با چشمی همه کس مست و کرم می آیی، کی با چشمی همه کس دیر الحرم می آیی، کی با چشمی همه کس دیر الحرم می آیی، کی با چشمی همه کس دیر الحرم می آیی. چی ضرور است کشی رنجی بدایم به دل، چی ضرور است کشی رنجی بدایم به دل، هر کجا پای نهی پا بسرم می آیی، هر کجا پای نهی پا بسرم می آیی، هر کجا پای نهی پا بسرم می آیی، هر کجا پای نهی پا بسرم می آیی. ای که در دیر حرم مست و کرم می آیی، دل چی دارد که در این غم کدکم می آیی، دل چی دارد که در این غم کدکم می آیی. سلامت باشید. احسن. سلامت باشید. ای که در دیر و حرم مست کرم می آیی، دل چی دارد که در این غم کده کم می آیی. دیر و حرم و هر معبد دیگری هم نسخه از دل انسان است که اونجا محبت حق جای دارد و محترم ترینش دل انسان است. و این غزل با این مطلع بلند از شیفتگی به دل و از توجهی به دل و این نقطه عطف، نقطه آغاز و انتها که قلب انسان است، دل انسان است، گواهی می‌دهد و این یکی از نکته‌های محوری و کلیدی در شعر بیدل است که از تاریخ انتخاب تخلص او شروع می شود و شاید جا دارد که در اینجا از آن یادآور شویم که وقتی که میرزا عبدالقادر بیدل قطعه شعری را از شیخ مصلح‌الدین شیرازی به نظر می آورد قرائت می کند که می گوید وصف او گر کسی ز من پرسد، بیدل از بینشان چی گوید باز، عاشقان کشتگان معشوقند، بر نیاید ز کشتگان آواز. خیلی مفتون می شود، خیلی با هیجان می آید از این نکته. بیدل اون که دل داده است، اون که در محبت حق